در روایت داره اکثر اهل الجنه النساء، اکثر اهل بهشت زنها هستن. چرا؟ چون زیادن زنها بیشتر مردان؟ نه، این سببش نیست. زنها بیشتر مردا هستن، اما اینکه تو بهشت اکثر زنها هستن سببش را خود حضرت فرمودن علم الله ضعفهن فرحمهن. زن از نظر جهاتی ضعیف خدا خلقش کرده، چون خود خدا خداست و خدای خوبه و زنها را ضعیف خلق کرده، بیش از مردها زنها را رحم میکنه و رحم کرده.